پوچون تو پولیزبون تو یا پولیزبون هم یک شست تربیز از خربزا کیلوی داشت و سری گیست که چیناست پوچو خان تو مینت چی سریم که مینت کومه توش ندیدیم کوی ناویدیم خان خیلی پوچو وز مگرالم پایرا وز بندیشم خیلی که ندیشم مینت بی فوزه مینت سره تو مینت سر تربوز لویزی سریش کیست که چیناست یوان که میدم چو کند که سبرین یعنی چیز خاص پس کچوش کارت تربیز خربزان ویشد سکچوش کات اردست نیستید که کویوند امسم خالقیه یونده که اونایی که اجون ام دگار چیز یعنی دیدید که پریتو 400-500 پریتم کون خانده یوشمی یونده کرتواد پنجم شما زیر آلن یا 75 میز هاوشتار وستار اومد تو جمعگل یابم زین پوست که زمنا قطورا بید خیلی پریم اولا چرس زیر یعنی آخروش کم دزونون کنید که اسکا کپا کرون اسکا رون یا بیدرزا کریان دست یکینان پری دست زید بزم دومان ویدرد ات پولیزبون ویدرد یا بیخاند که تونی چیز سر خانده مازرت بنده خاکی بود بنده خاکی مخند به نوری مولا دلتا بود مولا شکست کرد توش خطا کرد اجانیان چیزم کرد خان وستم یوندم یعنی یوند وستم اون بو زمان یه پتر یه زوخت اجانیان آخرون وارن در دشت یویت یویم وست وینا غیرد که تم عثمان بزرش کرد تقاری نانه که زمان بی دشت یه ویدم پاله ویدم راست پاله ویدم چاپ افسارشان از رم نزدن تان یوت سار تروی ترو سره کات چیز وست یعنی چیز ویزی تجون خیلی وزرش تجون گلابون نویسنده ویزی تاول یه میپرسیدن رشت گلابون شد یارکان توتا یه مینگسرم قفا سکتر که من چیز گناه ایکان دیتن ترغدر کوروم تو سرخانم خان ده تو کمپیر کند تو یعنی من رنگ دماغ نستید وزم سکی نستی اگر برم مدون چیز کرد نستم دیدم که اشتاش چیز باشد اجو کناراش مردم است از دیگر وقت وزم دینک تو کار برم سکته شاید که اشتاش کنارا باشدم کد اینک مرنود کدی چیزم کد کرده ترینک که اجو ایتی بایتال سوار بید گرد بایتالش که پر بی ایو خراب اما سوار بید تو 11 کیلومتر زیر چاکر چه میگیم چینر ای دیو در دیو بید که بلاده کند هینان از گلابون کند یعنی بسکت بس یه سوار وستش دیدید که دیو اولا کس که نه تو زش وزده اجو هم خواهد خوزده یا تو مینه کیوته اما مجنه چی کرد اجو که درای دیو بی در قد مقاده که با پشیت ویزی ترابیز چرم در پیپرس کند به ویزی چرم سکم چه بس را پیپرس سریع روز کند وقت که زر ورد لای گیست ات کند لای گیست کند اوچ کچرد ایت بد پشش شد یا گرد منگاس گرد ویزی سوکات رقفاس کارد یعنی شد چرخیچ بندد خد به چوخ دیتد سارکی ووزین ترد یعنی بنده برا چیز تا شد گاشن حساب کود بنده چیزه منگاس را خاند میمز کند تو ترک قدر کورو یا اس نوشت که بین نیم تو من چیز